در دومین قسمت از گزارش اکیپ سیار خبرگزاری اخبار شیعی شبکه امام حسین علیه السلام در مسیر پیاده روی 40 از نجف به کربلا به گفتگوهای همکارم علی اکبری با چند زائر ایرانی توجه فرمایید. تصاویر به خودی خود گویاست و نیازی به آمارهای رسمی نیست. هرچه به روز 40 نزدیکتر می شویم، خیلی عظیم عشاق زیارت و پیاده روی 40 به شکل چشمگیری افزایش پیدا می کند و شدت گرما و سایر مشکلات نمی تواند مانع از وصال دلهای عشاق به زیارت کربلای معلا شود. گزارش های رسیده حکایت از برقراری نظم و امنیت زائران در تمامی محورهای منتهای به کربلا دارد و غیر از یک مورد تصادف منجر به جراحت چند زائر ایرانی، حادثه دیگری گزارش نشده است. بنده از تمام ایام 40 رو به لطف خدا و به برکت امام حسین شرکت کردم و این عشق به امام حسین و عشق امام حسین تنها عشقیه که همه رو دعوت میکنه و رقیب رو کنار نمیزنه. تنها عشقیه که رقیب رو کنار نمیزنه عشق امام حسینه و گرما و سرما هم سرش نمیشه. عشق به امام حسین عشق به همه خوبی ها و عشق به خداست و زیارت امام حسین زیارت خداست و به خاطر همین من از همه شیعان جهان به ویژه شیعان عزیز ایرانی دعوت میکنم که گرما و سرما باعث نشه که از این سفر معنوی که واقعا هر وقت هر سفری رو از دست بدیم، هر 40 رو از دست بدیم، نمیتونیم بگیم که 40 بعدی میتونیم جبران کنیم. نه خیر، واقعا این 40 رو از دست بدیم، از زندگیمون از دست دادیم و میتونیم بگیم که جبران ناپذیره. هر سفر، هر سال 40 مختص خود همون ساله و ما باید تا زنده هستیم در همایش عاشورایی و در همایش 40 امام حسین شرکت کنیم و به جهانیان نشان بدیم که شیعه زنده است و زیر پرچم آقا امام بقیت الله العظم مهدی فاطمه هستیم و تا حضرت بقیت الله العظم ظهور کنه انشاءالله ما این راه ادامه میدیم تا انشاءالله زیر پرچم خودش و به رهبری خودش بقیه مسیر رو ادامه بدیم. و سلام علیکم و رحمت الله. سعادت اینو پیدا کردم که این سفر رو انجام بدم و به صورت زمینی میام و گرمای هوا هم نه، برام لذت بخشه و اینکه وظیفه در قبال معصومیت سید الشهدا که تمام هستی و نیستیشون رو برای زنده نگه داشتن اسلام گذاشتن، وظیفه خودمون میدونیم که حتما در این مراسم شرکت کنیم و ملت عراق که واقعا در این راه همکاری لازم با ما دارن، مهمانوازی خوبی دارن و از خدای بزرگ میخوام که توفیق به ایشون بدن که در راه خدمتگذاریشون انجام وظیفه کنن. ما هم سعادت این رو داشته باشیم که هر سال مشرف شیم و این سفر رو انجام بدیم. بسم الله الرحمن الرحیم. من برای 7 باره که وارد عراق میشم و برای این اومدم که بین ایران و عراق، از اتحاد بین ایران و عراق خیلی خوشم اومده. به نظرم شیعان سراسر جهان باید اتحاد خودشون رو حفظ کنن، مساعی خودشون رو به کار ببرن برای هرچه باش کوتر برگزار شدن این مراسم. انشالله که آینده خیلی خوبی داشته باشیم. توی سفر خب با کمکاسی های زیادی که داشت، گرما و همچنین گرما و اینا و شلوغی ازدهاد جمعیت، الحمدلله خوب بود. همش هم برای به خاطر امام حسین است. همه اینا رو تعامل میکنیم به خاطر امام حسین، جانم فدای حسین. با توجه به این که سفر زیارتی 40 برای ما از لحاظ عرضم به حضورتون که مسافت و نحوه اومدن میتونه مشکلاتی داشته باشه، اما برای ما به عشق امام حسین اصلا هیچ مشکلی وجود نداره و به عشقش میایم و هیچ مشکلاتی هم مثلا حس نمی کنیم. از زیبایی های وصف ناپذیر راه پیمایی امسال همچون سالهای قبل حضور چشمگیر سال خوردگان و کودکان در این پیاده روی است. علی رغم گرمای شدید، بسیاری از والدین جوان کودکان خردسال خودشان را هم به این پیاده روی آوردن و به نظر می رسد امکانات برای تسهیل حضور خردسالان مناسب می باشد.
ظواهر متفاوت و تنوع فرهنگ زوار اربعین به ویژه زوار ایرانی نشان دهنده عمق ارادت ایشان از طبقات و اقوام و شهرهای مختلف به اهل بیت علیهم السلام است. علی اکبری، اخبار شیعه.